اخبار کوتاه، دقیق و مهم روز یکشنبه. جهاد ارگنای سفیر ترکیه در کابل با مولوی محمد یعقوب مجاهد سرپرست وزارت دفاع ملی دیدار کرد. وزارت دفاع ملی میگوید در این دیدار مولوی محمد یعقوب مجاهد ضمن قدردانی از همکاری‌های بشردوستانه و اقتصادی کشور ترکیه برای مردم افغانستان بر استحکام روابط دو جانبه، همکاری‌های بیشتر اقتصادی در آینده و دیگر موضوعات مورد نظر گفتگو کردند. ارزش افغانی در برابر اسعار خارجی به شدت افزایش یافته است. مسئولان اسرای شاهزاده کابل گفته است تطبیق پالیسی منظم از سوی بانک افغانستان لیلام کردن دلار و کاهش تعرفه گمرکی زغال سنگ را از دلایل افزایش اسعار افغانی می‌دانند. وزارت صحت عامه میگوید در شفاخانه ولایتی فرا بخش عاجل ICU افتتاح گردید. وزارت مالیه میگوید در گمرک کابل در طی مراحل اسناد گمرکی سهولت‌ها به میان آمده است. شاروالی کابل میگوید کار ساخت بخش دوم کانال جبارخان آغاز شد. مولوی عتیق الله عزیزی معین هنر و فرهنگ وزارت اطلاعات و فرهنگ در سفرش به ولایت هرات از بخش‌های مختلف مسجد جامع هرات دیدن نمود. در این دیدار رئیس اطلاعات و فرهنگ هرات خواستار بازسازی پارک مسجد و برخی بخش‌های دیگر مسجد شد. محکمه امارت اسلامی افغانستان گفته است در 4 هفته گذشته محاکم ولایت بامیان علاوه بر حل و فصل 76 قضیه 289 وثایق را نیز اجرا نموده است.